آموزش تعمیر جاروبرقی 0 تا 100 رو میخوام توی این ویدیو بهتون آموزش بدم که چجوری میشه یه جاروبرقی که ایراد داره رو برطرف کرد. یه سری از ایرادا مربوط میشه به کلیدها، به سیم جمع کن، به جمع شدن زباله ها داخل محفظه و مکش مناسب نداشتن جاروبرقی. ببینید وقتی شما یه جاروبرقی براتون میاد و میخواید مشکل جاروبرقیتون رو حل کنید، اولین چیزی که باید دقت کنید وقتی جاروبرقی رو روشن کردید، مکش نداشتن جاروبرقی، شما باید این قسمت خرطومی جاروبرقی رو آزاد کنید. دست بذارید اینجا. وقتی که اینجا مکش داره پس خرطومیتون گیره، پس با بقیه قسمت ها کاری نداره. حالا تعمیر جاروبرقی چجوریه؟ چه اشکالاتی توی جاروبرقی به وجود میاد که ما باید به بقیه قسمت‌هاش توجه کنیم و عیب و اشکالاتش رو برطرف کنیم. خب می‌خوایم این جاروبرقی رو بزنیم به برق، ببینیم اشکال این جاروبرقی چیه که می‌خوایم مشکلش رو برطرف کنیم. سیم برق ورودیشو در میارم و با مولتیمتر تست میکنم که ببینم این جاروبرقی که الان میخوام بزنم به برق یه وقتی اتصالی نداشته باشه. مولتیمتر رو میذارم رو حالت تست بوق. تست بوق دو سر این سیم رو میگیرم که در صورتی که اتصالی داشته باشه باید این قسمت بوق بزنه به هم. خب جاروبرقی رو روشن میکنم. میبینید که اتصالی نداره جاروبرقی، پس میتونم به راحتی جاروبرقی رو به برق وصل کنم. این صدا رو میشنوید، به صدا دقت کنید. این صدایی که از جاروبرقی داره در میاد مربوط میشه به موتور جاروبرقی، پس اشکال این جاروبرقی از موتورشه. در صورتی که جاروبرقی روشن نشه اشکال میتونه از سیم برق ورودی، از کلید باشه یا از برد جاروبرقی باشه که با هم تمام این قسمت ها رو الان باز میکنم و به شما نشون میدم که اشکالاتش میتونه از کجاها باشه و چجوری این اشکالات رو برطرف کنیم. باید اول کیسه جاروبرقی رو در بیاریم، فیلترش هم خارج میکنم از جاروبرقی. ببینید دوستان این فیلتر جاروبرقیه، گرد و خاک روش داره ولی گرد و خاکش آنچنان به خاطر تمیز نکردنشه. اگه یه وقتی دیدین که زباله هایی که از اینجا وارد جاروبرقی میشه مستقیم میره روی فیلتر میشینه و حجم خیلی زیادی از زباله ها روی فیلتر جاروبرقی میشینه، ببینید که اشکالش از این قسمته. از این قسمت جاروبرقی داخل کیسه جاروبرقی فرو نمیره. باید این قسمت کاملا داخل کیسه جاروبرقی که این قسمت قرار داره فرو بره تا مکش مناسبی رو ایجاد بکنه. در غیر این صورت این لوله نتونه وارد کیسه بشه، از اطراف کیسه مکش میکنه و این زباله ها رو از اینجا وارد این قسمت محفظه موتور میکنه و زباله ها وارد موتور میشه. وقتی زباله ها وارد موتور بشه اشکال برای موتور به وجود میاد یا حتی باعث سوختن موتور میشه. میریم جاروبرقی رو باز کنیم و ببینیم که این صدای ناهنجاری که داره ازش میاد از چیه. خب دو تا پیج اینجا داره که باید باز بشه، یه دونه پیج این زیر داره که مطمئنا بعد از باز شدن قاب این بالا باز میشه. دو تا پیج هم تو این دو تا طرف داره که باید باز بشه. زیر جاروبرقی هم تو این دو تا قسمت و این دو قسمت هم پیج داره که باید باز بشه. خب میرم پیجاشو باز کنم. ببینید اینجا که نگاه میکنم دو تا پیچ این گوشه هم هست. پیچ های این گوشه مربوط به قاب بیرونی میشه که باید باز بشه.
یه خاری اینجا وجود داره. برای باز کردن این قسمت باید این خار رو آزاد کنید. وقتی من این قسمت رو کنار میزنم میتونم اینجا خار رو ببینم. برای باز کردن این خار یه چیز نوک‌تیز نیاز داره که از این قسمت آزادش کنم. این قسمت هم سیم جمع کنه که باید باز بشه. ببینید دقیقا همینجوری یه خاری اینجا داره. من اینو میکشم این سمت، خارش آزاد میشه. به همین راحتی خارش در میاد. اینجا هم پیچ داره برای باز کردن این قاب. این قسمت محفظه برده که آزاد شده. این فنرهای کلیدایی که گمش نکنید وقتی میخواین بازش کنید. سوکت برد رو آزاد میکنم. این قسمت رو از جاروبرقی جدا. خب وقتی جدا بشه این در روش هم جدا میشه. خب رسیدیم به روی جاروبرقی. ما پیجایی که دسترسی داشتیم و باز کردیم. پیجایی که دسترسی نداریم هم میتونیم از اینجا که میبینید به راحتی میتونید پیجاشو باز کنید. هر چی پیچ داره رو باز میکنید. اگه بخوام قاب بغل رو باز کنم، چون اون پیجای جلو رو باز کردم، این قاب باز کردن این پیجا آزاد میشه. این پیجا رو که باز کردیم، ما باید این محفظه روی جاروبرقی رو باز کنیم تا دسترسی کامل به موتور جاروبرقی داشته باشیم. خب دیدین که قاب اطراف جاروبرقی رو باز کردیم. کلا جاروبرقی ها همینجوری هستن، کلا پر از قاب و از این چیزای اطرافشون زیاد. خب این قسمت سوکت کلیداشه که من سوکت کلیدش رو آزاد میکنم تا بتونم این قاب رو ازش دور کنم و جدا کنم. رو میتونید سیمش هم آزاد کنید. اگر میخواید سیمش رو آزاد کنید میتونید از این قسمت سیمش رو آزاد کنید. سیمش چون کاری ندارم میذارمش کنیم. حالا جاروبرقی رو باز کردیم. ببینید توی این قسمت اینجا برد جاروبرقیه، این قسمت محفظه موتوره و این قسمت هم سیم جمع کنشه که کار سیم جمع کردن رو انجام بده. شما اگه در صورتی که سیم جمع کنتون خراب شده میتونید این قسمت رو باز کنید. به راحتی این قسمت در میاد از سر جاش و میتونید جابجا کنید. این هم سوکت برد بود که قبلا جدا کردیم. حالا میخوام موتورش رو در بیارم. به شما گفتم که اشکال این جاروبرقی از موتورش بوده. پیچای محفظه موتور رو باز میکنم. خب اینم قاب موتور. ببینید توی موتور دو تا سیم وارد موتور میشه. دو سیمی که وارد موتور میشه
از این قسمت وارد موتور میشه. دو تا سیم از سیم جمع کن وارد بورد میشه، یعنی دو تا سیم وارد بورد میشه، دو تا سیم از بورد وارد موتور میشه. حالا یه نکته بهتون بگم، ببینید شما در صورتی که این بوردتون بسوزه میتونید از بورد همه کاری که توی فروشگاه هست استفاده کنید که دیمر داره. با یه تغییرات کوچیکی میتونید به راحتی این بورد رو بردارید بندازید دور. دو تا سیم ورودی برق ورودی، دو تا سیم موتور که مشخصه، روی خود بورد هم علائمش مشخصه، میتونید از همونجا این بورد تهیه کنید و جایگزین بورد قبلی و خراب بکنید. با این قسمت ها که با بوردش هم کاری نداریم، میریم سر وقت موتور دستگاه. موتور دستگاه رو باید در بیاریم، برای همین باید من این قسمت ها رو آزاد کنم که بتونم کار کنم. خب این قسمت موتور دستگاه. ببینید اینجا یه پیچ شل شده. من همون اول که بازش کردم دیدم پیچ سر موتور شل شده. حالا باید اینو تست بگیرم ببینم که دقیقاً چرا این اتفاق افتاده. باید تست موتور هم بگیریم. پروانه‌ای که واسه مکش هست، این پروانه پیچ شل شده. گرد و خاک این قسمت ها رو میبینی؟ این موتور دیگه تو بدترین شرایط خودش قرار داشته که اینقدر گرد و خاک محفظه خروجی هواشو بسته. نباید توی خروجی هوا اینجوری گرد و خاک باشه. وقتی هم کارتون تموم شد باید تمام این قسمت ها رو قشنگ تمیزش کنید که بهترین حالت مکش رو داشته باشه. ببینید این قسمت رو میبینید که خاک کل این قسمت ها رو گرفته و خروجی هوا کلا مسدود شده. اینو باعث کاهش مکش جاروبرقی و کاهش عمر مفید جاروبرقی میشه. خب اینم موتور دستگاه. من سوکتش رو آزاد میکنم که ببینیم ببینید این قسمتی که گفتم کلا بسته شده. میبینید قسمت کلا با گرد و خاک بسته شده. خب موتور دستگاه رو در آورد. ببینید چه داره. میخوام یه تست موتور هم بگیریم ببینیم این موتور چه اتفاقاتی براش افتاده که اینجوری شده گیر کرده موتورش. ببینم بول برینگ موتور اشکال پیدا کرده یا نه. برای این میام ازش تست میگیرم از این موتور. شما میتونید ولتاژ 220 ولت هم بهش بدید، میتونید ولتاژ 20 ولت 25 ولت هم بهش بدید. اگه میخواید 220 ولت بهش بدید، اول بهتون بگم که کار بسیار خطرناکه و اصلا این کار رو انجام ندید. 220 ولت وقتی بهش میدید برق مستقیم این با آخرین قدرت و با آخرین سرعت شروع میکنه به کار کردن. اول اینکه یه ضربه شدید میزنه که کار بسیار خطرناکه و باید انقدر اینو محکم داشته باشید که از دستتون در نره. دوم اینکه زمانی که شما ولتاژ 220 ولت بهش میدید این با آخرین حد مکششو داره. پس انگشتتون رو به هیچ وجه نباید این قسمت ها نزدیک کنید چون میکشه تو و باعث پاره کردن انگشتتون میشه. خب من میام با ولتاژ تغذیه متغیری که دارم میتونم یه ولتاژ تقریبا 22 ولتی بهش میدم. میتونید 15 ولت 20 ولت 25 ولت 30 ولت هم بهش بدید، ولی من میام یه ولتاژ متغیر 22 ولتی رو تقریبا بهش میدم. میام این رو به این قسمت وصل میکنم. ببینید این اشکال داره این موتور به خاطر قفل کردنش. ببینید این موتور رو فقط یه صدایی میکنه، اصلا روتورش نمیچرخه. پس مطمئنا گیر کرده این موتور. با این که من اینو صفر کردم ولی موتور همچنان گیر داره. با دست میچرخه ولی موتور گیر داره. پس میام این موتور رو باز میکنم و میخوام اشکالش رو برطرف کنم. برای باز کردن موتور همون روشی که بهتون یاد دادم، یه پیچ گوشی اینجا میذارید، دوباره اینو میچرخونید، این قسمت رو باز میکنید. اما یه نکته میخوام بهتون بگم، اگر در صورتی که فکر کردید این موتورش عمرش زیاد شده، یعنی گذشته از عمرش و میخواستید تعویضش کنید،
بهتری که تعویضش کنید، چون وقتی جلو برقی رو باز کردید و آماده است میتونه بهترین حالتی که موتور جدید رو بذارید. چون بالاخره وقتی شما سر کلکتورها رو نگاه کنید، کچلی سر کلکتورها نشون میده که عمر این موتور چقدر و چجوری کار کرد. پس بهترین گزینه رو انتخاب کنید. من الان باز میکنم موتور رو فقط به خاطر اینکه شما ببینید و یاد بگیرید باز کردن موتور رو. در غیر این صورت من باشم این موتور رو تعویض میکنم، چون این موتوریه که واقعا فشار اومده بهش و سر کلکتورها داره نشون میده که موتوری که آسیب خیلی جدی دیده. ولی بازش میکنم. اگر احیانا فکر کردم، خودم از بیرون دارم نگاه میکنم، اگه فکر کردم که توی موتور رو باز کردم دیدم با یک تعمیر ساده قابل حله، این موتور رو تعمیر میکنیم. خب من این پیچو شل کردم. وقتی این پیچو شل کردم آماده است. پس میمونه این قاب روی پروانه. قاب روی پروانه به این صورت در میارم. این کثیفی ها رو میبینید، این قشنگ معلومه که جلو برقی خاک رو وارد موتور کرده. خب میریم موتور رو اوراق میکنیم. اوراق کردن موتور رو هم بهتون نشون میدم و چجوری جمع کردنشون هم بهتون نشون میدم. این که از روش در اومد یه پیچ داره، این پیچ رو باز میکنیم. ترتیبش رو دقت کنید که میخوایم ببندیم باید بر اساس همین ترتیبه ببندیم. این مهره روش. وقتی پروانه در یه دونه واشر روی پروانه است. این واشر روی پروانه. این پروانه زیر این یه واشر دیگه است. یعنی چی؟ زیر پروانه یه واشر دیگه است که واشر دیگه ای که زیر پروانه است ببینید با دقت یه سوراخ‌هایی داره. سوراخ‌های برجسته رو به پایینه و سوراخ‌هایی که برجستگی نداره و تو رفتگی داره میشه روی کار، یعنی به این صورت قرار میگیره. برجسته اینجا برجسته باید به سمت پایین باشه. اینجا یه واسط هست که باید این واسط هم در بیاریم. پس واسط شد آخری. بعد رسیدیم به سر موتور. ببینید این موتور رو من دارم میچرخونم، صدای موتور رو میشنوید؟ گیر کرد الان اینجا. این موتور اشکال داره، این اشکال خیلی بزرگی داره، احتمالاً بوربورینگش خورد کرده. ببینید گرد و خاک تو خود این موتور رسیده. وقتی پروانه پلاستیکی رو باز کردید میرسید به موتور. این دوتا پیچی که اینجا وجود داره وقتی باز کنید روتور آزاد میشه، ولی شما وقتی روتور رو آزاد کنید اینجا زغال وجود داره. زغالی که اینجا وجود داره میخوره به هم. قبل از اینکه شروع کنید بهتره که توی این قسمت زغال رو شل کنید. برای شل کردن زغال کافیه که این قسمت رو آزاد کنید. این قسمت خار پشت زغال رو آزاد کنید. از همینجا زغال جدید رو میتونید عوض کنید و زغال موتور رو بررسی کنید که ببینید کمه یا زیاده. من الان اینو وازش میکنم. خب این قسمت باز بشه. ببینید این قسمتی که شما در بیارید به راحتی دسترسی دارید به زغالش. من زغال رو چک میکنم ببینم این زغال چقدر داره، که حالا من مثلا میخوام موتور رو تعمیر کنم آیا ارزش داره یا نه. این زغال داره اندازه کافی، پس نیاز به تعویضش نیست. این سمت هم همینطور. این سمت هم زغالش رو در میارم، میبینم که زغال مثلا داره. ما زغالا رو آزاد کردیم، پس وقت باز کردن موتور. اینقدر صفر شده که با شارژی دیگه باز نمیشه، مجبوریم که فشار بهش بیاریم. 4 تا پیچو شل میکنم.
ما این قسمت رو آزاد کردیم، پس باید آرمیچر از توی موتور آزاد بشه. خب آرمیچر رو در آوردیم، یه تیکه یه چیزی افتاد پایین. این فنریه که اینجا قرار میگیره پشته، یعنی زمانی که شما این موتور رو باز کردید این فنر اون ته کاره، پس این فنر رو فراموش نکنید. آرمیچر رو در آوردیم. حالا ببینیم که این سر صدایی که این موتور داشت از کجا بود. ببین چه که سالم، هیچ صدایی هم نداره. خب حالا اینجا چی؟ اینجا رو من باز میکنم، با دقت ببینید فقط. ببینید که چه بلایی سر این ساچمه هایی که داره میریزه از آرمیچر. موتور به خاطر همین قفل کرده بود و خیلی فشار زیادی بهش اومده بود که توی این قسمت قورت کرده بود و تمام قسمتاش ریخته بود بیرون. حالا ما موتور رو تعویض کنیم یا اینکه تعمیر کنیم؟ ببینید شما هم میتونید تعمیرش کنید هم میتونید تعویضش کنید. حالا بستگی به بودجه خودتون داره. میتونید این دوتا بولبرینگ رو تعویض کنید. حالا شما میگید این بولبرینگ سالمه، اما وقتی موتور رو باز کردید بهتره که این بولبرینگ رو تعویض کنید. الان بولبرینگ با هم عوض میکنیم، این بولبرینگ هم با هم عوض میکنیم. این بولبرینگ که هم از این سمت گیر کرده هم از این سمت. حالا این دوتا رو در میاریم، میریم سر وقت بقیه کارش. خب برای در آوردن بولبرینگ باید از بولبرینگ کش استفاده کنیم یا هر چیزی که شبیه بولبرینگ کش باشه. بولبرینگ کش کار میکنه، شما این قسمت رو میذارید اینجا، حالا یه نکته هم همزمان بهتون بگم توی این قسمت آرمیچر، بعضی از موتورها بولبرینگ به این صورت صافه، بعضی از موتورها بولبرینگ یه ذره داخل تر رفته. زمانی که دارین بولبرینگ ها رو در میارین مکان دقیق بولبرینگ ها رو ببینید که بولبرینگ جدید دارین جا میزنین دقیقا همون جوری جا بزنین. خب ببین این بولبرینگ شل کرده، جاش اومده بیرون. خب اینجا رو ببینید، بولبرینگ رو با بولبرینگ کش آزاد کردم، یعنی این بولبرینگ دیگه کارش تمام به راحتی در میاد، میمونه اینجا. من اینم باید در بیارم، در آوردن این یه ذره سخت‌تره ولی با همون بولبرینگ کش در میارم. خب بولبرینگ اول رو میخوام در بیارم. من چون بولبرینگ کشم یه مقدار چیزش کلفته، وسطش کلفته، یه واسط میذارم این وسط که بتونم بولبرینگ رو در بیارم که گیر نکنه. خب من این واسط رو اضافه کردم، میام با بولبرینگ کش شروع میکنم به کشیدن بولبرینگ به سمت بیرون که میبینید به راحتی بولبرینگ اومد بیرون. همین کار رو تمام کرد. پس بولبرینگ انتهاش بیرون اومده. برای باز کردن این بولبرینگ این وسط شما به بولبرینگ کش نیاز دارید که بندازید توی بولبرینگ کش و اینو بکشید بیرون. حالا کنس بیرونیش از بین رفته، فقط دقت داشته باشید که به هیچ وجه ضربه به اینجا نزنید. یعنی شما اگه ضربه ای به اینجا بزنید با یه جسم سخت مطمئنا آسیب میبینه و دیگه پیچش بسته نمیشه و نمیتونین ازش استفاده کنید. پس ما اینو میکشیم بیرون. خب این قسمت رو آوردیم بیرون. این قسمتی که بولبرینگ روش سوار میشد، این بولبرینگ هم خارج کردیم، این بولبرینگ هم خارج شد. به راحتی الان میتونیم بولبرینگ جدید رو روش جا بزنیم. فقط باید این یه دونه رو از توش در بیاریم که بتونیم بولبرینگ جدید رو روش جا بزنیم که با یه پیچ‌گوشی میتونید به راحتی این قسمت رو در بیارید. در آوردن این حلقه هم که خب حلقه رو از اینجا در میارید با ضربه‌ای که از این پشت میزنید با یه پیچ‌گوشی
با یه پیچ گوشی که از این ور ضربه بزنید میتونید به راحتی این حلقه رو هم در بیارید. خب بولبرینگو کامل در اومد از روی این قسمت و از روی روتور به صورت کامل در اومد. حالا میخوام توی این قسمت یه بولبرینگ اینجا و یه بولبرینگ نو این قسمت جایگزین کنم. روش های متفاوتی برای جا زدن بولبرینگ هست. خب ما ساده ترین روش و کم دردسرترین روش رو برای جا زدن انتخاب میکنیم و بهترین روش. ببینید هرچی بولبرینگ سخت‌تر جا بره کیفیت کارتون بهتر میشه. خب میریم برای نصب بولبرینگ روی این دو قسمت. یه نکته بهتون بگم، زمانی که میخوایم بولبرینگ رو جا بزنین توجه داشته باشین. بولبرینگ رو وقتی اینجا جا میزنین حواستون باشه که کنس داخلی بولبرینگ، یعنی دایره داخل بولبرینگ رو ضربه بزنید. بعد به هیچ وجه قسمت بیرونی بولبرینگ رو ضربه نزنید، چون عمر بولبرینگ مطمئنا میاد پایین. پس موقع ضربه زدن اگر با ضربه میخواستین جا بزنین، این کنس داخلی رو ضربه بزنید. ما میخوایم این بولبرینگ رو این قسمت و این قسمت باید جا بزنیم. بولبرینگ های قبلی که در آوردیم و با بولبرینگ های جدید جایگزین کنیم. ببینید به راحتی این جا نمیره. این بولبرینگ ها راه های زیادی هست. ببینید برای جا زدن بولبرینگ میتونید این قسمت بولبرینگ رو بذارید و کنس وسطش رو ضربه بزنید بره داخل. از دستگاه جا انداختن بولبرینگ میتونید استفاده کنید که مطمئنا هیچ کدومتون توی خونه اگه بخواید استفاده کنید ندارید. واسه همین میخوام یه روش ساده تر بهتون بگم. برای اینکه این بولبرینگ رو جا بزنی به راحتی جا نمیره. روش استانداردی هم هست، هیچ اشکالی هم به وجود نمیاد. میام یه دریل شارژی رو برمی‌دارم یا همون دریل‌های معمولی خودتون، اینو میذارم سر جای خودش. خب وقتی اینجوری قرار دادم یه سنباده رو میذارم اینجا به این صورت. میام این قسمت رو سنباده میزنم، به اندازه سنباده میذارم که بولبرینگ با فشار بره داخل، نه اینکه بولبرینگ لغو باشه. به اندازه‌ای که بولبرینگ با فشار بره توی کار و سر جاش قرار بگیره. هر باری که سنباده میزنید بولبرینگ رو یه تست کنید. بولبرینگ رو جا میزنیم، سر جای خودش قرار گرفته. اگر دیدید شله، ببینید من الان این کارو کردم که شما ببینید شل شده. توی این قسمت بولبرینگ شل شده. خب حالا ما چجوری جلوی شلی این بولبرینگ که داخل سر جای خودش که میره رو بگیریم؟ من میخوام اینو سفت کنم سر جای خودش. خب میام با یه چیز نوک‌تیز، با یه پیچ گوشتی میام این قسمت که بولبرینگ میشینه رو دو تا ضربه یا دو تا خط کوچیک میندازم. چجوری؟ میام دو تا ضربه میزنم بهش. ببین چند نقطه اینجا رو من ضربه زدم، خط انداختم. وقتی بولبرینگ بره دیگه اینجا با فشار میره سر جای خودش و به راحتی هم دیگه در نمیاد. پس بولبرینگ اینجا قرار گرفت. حالا بولبرینگ آخر. خب حالا یه بولبرینگ اینجاست. بولبرینگ اینجا رو شما نیاز نیست که بخواید دریل بزنید. بولبرینگ قبلی که در آوردید یه چیزی توی این مایه ها بود، این قسمت وسط بولبرینگ بود. اینو میذارید روش، این هم میذارید روش، ضربه میزنید بولبرینگ بره سر جای خودش. این هم جا میزنم بهتون نشون میدم که چه جوری میره. خب ما این قسمت بولبرینگ رو با ضربه روی این کنس داخلی بولبرینگ قبلی تونستیم به راحتی جا بزنیم. پس این موتور الان آماده بستنه. خب میریم موتور رو ببندیم مثل همون کاری که قبل انجام داده بودیم. اول از همه کدوم بود؟ اول از همه یه فنر بود. یه فنر بود که اونجا قرار داشت. بعد این موتور میرفت سر جای خودش. خب موتورم رفت سر جای خودش. میمونه بقیه قسمت ها یه دونه اینه که باید سر جای خودش هم قرار بگیره. برای جا زدن این قسمت هیچ کاری سختی هم نیست. این قسمت رو فقط باید
چپ و راست کنید خودش جا میره. بقیهش هم با پیچ، با ضربه که پیچ و مهره میاره سر جای خودش قرار میده. خب خود پیچ بقیه قسمتاش رو آورد سر جای خودش و موتور رو به خوبی سر جای خودش جا زد. حالا زغالش رو باید سر جاش قرار بدیم. خب دو تا زغال رو جا زدیم، موتورم که سر جای خودش قرار گرفته، میمونه بستن موتور. طبق گفته قبلی همون ترتیبی که از قبل داشتیم میایم موتور رو میبندیم. این قسمت که مربوط به قاب پلاستیکیش میشد و میبندیم اول. بهتون گفتم یه رابط این وسط داره، این رابط رو میندازیم. بعدی به همون ترتیبی که بود واشر قرار میگیره. بعد این پروانه سعی کنید که ضربه زیادی به این پروانه نزنید، چون یه جوری حالت بالانس داره و با ضربه زدن این از حالت بالانسش خارج میشه و صدای عجیب غریب زیاد میکنه. فقط ببینید اگر گلولای لای این پروانه بود اونا رو بردارید، یه تمیزش بکنید و جا بزنید. خب بستنش هم که مثل همون باز کردنش به این صورتی که شما داشتید باز میکردید یه پیچ گوشی باید مینداختید لای این قسمت و روتور رو نگه میداشتید تا بتونید که این پیچ رو صفر کنید. الان هم همین جوریه، باید یه پیچ گوشی بندازید صفر نگه دارید تا بتونید پیچ رو ببندید. پیچ این قسمت صفر شد و مشکلی برای تکون خوردن موتور دیگه وجود نداره. حالا میمونه این قاب فلزیشو که باید جا بزنیم. برای جا زدن قاب فلزی هم نیازی به چیز خاصی نیست. حالا یه ذره اگر به اینجوری فشار بدید خودش جا میره. موتور که بسته شد دیگه با موتور کاری نداریم، میریم سر وقت بقیه قسمت ها. این جاروبرقی باید سرویس شه. این گرد و خاک نباید تو جاروبرقی باشه، ما باید این قسمت ها رو کلا سرویس کنیم. این ابری این زیر کامل باید در بیاد، تمیز بشه. باید بهترین مکش رو جاروبرقی دیگه داشته باشید. خب ما این جاروبرقی رو سرویس کردیم، حالا میریم سر وقت بستنش که ببینیم چجوری ببندیمش. مثل همون جوری که بازش کردیم همون جوری هم میبندیمش. خب ببینید چقدر تمیز شده جاروبرقی بعد اینکه سرویس شد. این قسمت نگاه کنید ببینید توی این قسمت دو تا شیار وجود داره و اینجا هم دو تا شیار وجود داره. شما دقیقا همون جوری که شیار وجود داره اینو جا بزنید. خب سیم کوتاه‌تر که مربوط به اینجا میشه، سوکت ها رو دونه دونه وصل میکنیم. سیم بلندترم مربوط به این سمت میشه. اگر اوکی شده باشه نباید موتور سر جای خودش لغ بزنه، پس
اوکی شده که موتور دیگه تکون نمیخوره. باشه راشم سر جای خودش قرار میدیم. دو تا سیمی که مربوط به کلیدش بود و یه دونه مربوط به برد کنترل بالا. روی کلید فرقی نمیکنه شما کدوم سمت وصل کنید، یعنی میخواید سمت ورودی و خروجیتون، یعنی دو تا سوکتی داره، فرقی نمیکنه به کدوم وصل کنید، فقط وصل کنید. یه لوله دیگه هم هست که برای فشار جلو برقیه. خب بدنه جلو برقی سر جای خودش نشسته، یعنی دیگه چیز خاصی نمونده که بخوایم انجام بدیم دیگه. فقط قابای بغل و بالاش مونده که باید جا بزنیم. دو تا پیش این قسمت بوده که باید ببندیمش. خب کار این جلو برقی تموم شد. یه تست بگیریم. یه مایل میارم تست کنم. ببینید که دارم سرعتش رو بیشتر میکنم. تمام صدای ناهنجارش گرفته شد. این هم تعمیر جلو برقی. امیدوارم که مفید بوده باشه براتون و بتونید از این آموزش استفاده کنید.